سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای هیجان انگیز کانال متفاوت دنیای شهرت خوش اومدید. امروز قراره پرده از بدترین، دردناکترین و شوکه کننده ترین شکست های عاشقانه تاریخ بالیوود برداریم. 10 ستاره‌ای که روی پرده عاشق ترین آدمای دنیا بودن، ولی پشت صحنه قلبشون بارها و بارها تکه تکه شد. پس لایک و کامنت و هیجان افزایی رو بزن که بریم سراغ ادامه ویدیو. رکا، ملکه‌ای که از 17 سالگی تا 70 سالگی فقط طرد شد و اشک ریخت. دختری که پدرش اونو گردن نگرفت و مادرش رو ترک کرد و از همون اول بدون پدر بزرگ شد. رکا از کودکی وارد سینما شد و مسیرش همیشه در هنر و بازیگری بود. اون به خاطر استعداد بازیگری، حضور کاریزماتیک و استایل منحصر به فردش به شهرت رسید. ازدواج اول رکا در سال 1972 با موکش آگاروال، یک تاجر اهل دهلی بود، ولی فقط چند ماه دوام داشت. منابع مختلف بالیوودی و مصاحبه‌های قدیمی رکا نشون میده که اون در این رابطه قربانی خشونت خانگی شده بوده. رکا بعدها گفت که همسرش اونو کتک میزده و این تجربه براش بسیار دردناک بوده و به همین دلیل خیلی زود ازش جدا شده و به بمبئی برگشته تا زندگی و حرفه سینماییش رو ادامه بده. این تجربه باعث شد رکا بعدها در مصاحبه‌هایی درباره سختی‌های زنان در ازدواج‌های سنتی صحبت کنه و از استقلال شخصی و حرفه‌ای خودش صحبت کنه. ازدواج دومش در سال 1997 تا 2001 با یک تاجر خیلی موفق به اسم سانجی ستی در لندن بود. زندگی لوکس، سفرهای دور دنیا، همه فکر کردن این بار دیگه واقعیه. اما فقط 4 سال بعد در سال 2001 سانجی جلوی چشمهای رکا سکته قلبی کرد و از دنیا رفت. رکا کنار جنازه شوهرش نشست و چند ساعت فقط گریه کرد. خودش میگه من دوباره بیوه شدم، انگار نفرین شدم. رکا با امیتاب بچن متأهل هم وارد رابطه شد. اونها چند سال با همدیگه رابطه مخفیانه داشتن. اما بعد از این که موضوع رسانه‌ای شد و خبر مثل بمب ترکید، اونها مجبور شدن که از همدیگه جدا بشن. با امیتاب بین اون و همسرش رو انتخاب کرد و این واقعا قلب رکا رو به درد آورد و شکست. بعد از امیتاب بچن، شایعه‌های رابطه اون با وینود مهرا، بازیگر معروف که متأهل بود، هم سر زبون‌ها افتاد. بعدش با کیران کمار و یاش جوهر و چند تاجر معروف دیگه که همشون یا متأهل بودن یا فقط بازی بود. رکا میگه بعد از امیتاب هیچ مردی نتونست جاشو پر کنه. اون در آخر مجردی رو برای خودش انتخاب کرد. اون که الان 70 سالشه هنوز تنهاست. خودش در مصاحبه سال 2023 گفته من 4 بار قلبم شکسته، 2 بار ازدواج کردم، یکی فوت کرد، یکی کتکم زد، دیگه نمیخوام. من با خودم و دختر خواندم، بسیار خوشحالم. مردها فقط بلدن به آدم درد بدن. رکا هیچ فرزندی نداره، اما یک دختر خونده داره و تمام عشقش رو به اون میده. نقش‌های عاطفی فیلم‌هاش هم انگار نفرین شده بودن. در عشق ابدی نقش زنی رو بازی کرد که عشقش با یکی دیگه ازدواج میکنه، دقیقاً مثل زندگی خودش. همچنین در فیلم جدایی که نقش زنی که شوهرش میمیره رو بازی کرد و همچنین زن دوم که نقش زنی رو بازی کرد که با مرد متأهل زندگی میکرد. انگار هر فیلمی که بازی میکرد زندگی خودش در اون تکرار میشد. و اما نفر بعد آیشواریا رای، زیباترین زن جهان که سلمان جلوی خونشون تیراندازی کرد و سالهاست که شایعه طلاقش با پسر امیتاب بچن بر سر زبان هاست. در سال 1378 آیشواریا و سلمان عاشق همدیگه شدن. سلمان هر روز 100 تا گل رز براش میفرستاد، ماشین‌های پر از هدیه. اما سلمان یک آدم حسود دیوانه بود. هر بازیگری با آیشواریا دست میداد، اون دعوا راه مینداخت. یه شب مست جلوی خونه آیشواریا تیراندازی کرد. آیشواریا از ترس در رو قفل کرد و تا صبح گریه کرد. بعدش با ویوک اوبروی وارد رابطه شد. ویوک هر روز براش شعر مینوشت، بهش آرامش داده بود، ولی سلمان تهدیدش کرد که ویوک رو میکشه و آیشواریا مجبور شد که ویوک رو هم رها کنه. ویوک هم که ترسیده بود، اونو ترک کرد و رفت. بالاخره در سال 1386 با پسر امیتاب بچن بزرگ آبشک بچن ازدواج کرد. پرخرج‌ترین عروسی دوره‌اش رو براش گرفت و حالا صاحب دختری هم هست و همه فکر کردن که دیگه آیشواریا خوشبخت شده و همه چیز تموم شد. اما در سال 1403 خبرها مثل بمب ترکیدن. آیشواریا دیگه تو خونه بچن‌ها زندگی نمی‌کنه. عکس بدون حلقه، ورود جدا به مهمانی‌ها و هر روز اخبار طلاق و جداییشون بر سر زبون‌ها بود. آیشواریا افسرده بود، چاق شده بود و دیگه لبخند نمیزد. همه فکر میکردن که طلاق میگیرن.
ولی دوباره با هم آشتی کردند و این بود ماجرای زندگی زیباترین زن جهان و ملکه زیبایی. نفر بعد سلمان خان. سلمان خان که الان 59 سالشه 12 تا عشق شکست خورده داشته و هنوز هم مجرده. سلمان اول با سانگیتا بیجلانی تا پای محراب رفتن. لباس دامادی پوشیده بود. کارت عروسیشون چاپ شده بود. یک هفته قبل عروسی سانگیتا گفت من نمیتونم. سلمان دیوونه شد. بعدش آشواریا اومد. سلمان هر شب جلوی خونش نگهبانی میداد. وقتی آشواریا رفت سلمان چند ماه الکل خورد و افسرده شد. بعدش کاترینا کیف 5 سال رابطه باش داشت. حتی اون اسم کاترینا رو دستش خالکوبی کرده بود. کاترینا رفت و رنبیر کاپور رو پیدا کرد. سلمان مجبور شد که خالکوبی دستش رو پاک کنه و فقط اشک بریزه. بعدش نوبت به دختر روسی لولیا ونتور افتاد. حلقه الماس، قول ازدواج. لولیا رفت و گفت فرهنگ هند برام سخته. حالا سلمان در برنامه‌اش میگه من دیگه نمیتونم عاشق بشم. قلبم دیگه مرده. بدشانس ترین مجرد تاریخ بالیوود. نفر بعدی دیپیکا پادوکن. دختری که 2 بار خودکشی کرد. سالها قرص خواب خورد. در بیمارستان بستری شد و هنوز هم با افسردگی دست و پنجه نرم میکنه. دیپیکا در سال 1386 با نیهال چودا پسر یکی از تاجرهای معروف رابطه داشت. نیهال هر روز براش گل میفرستاد. در گوا با هم به تعطیلات رفتن. همه فکر میکردن عروسی نزدیکه. یه روز دیپیکا زنگ زد به نیهال و صدای یک دختر دیگه در پس زمینه شنیده شد. نیهال اعتراف کرد که همزمان با یکی دیگه است. دیپیکا اون شب تا صبح گریه کرد. موهاش رو کشید و خودش رو تو آینه کتک زد. بعدش رانبیر کاپور وارد زندگی شد. در سال 1387 در فیلم عشق این دوران با هم بازی کردند و عاشق همدیگه شدند. رنبیر هر شب به خونه دیپیکا می آمد. با همدیگه مشروب می خوردن و تا صبح با همدیگه حرف می زدن. روی بازوی رنبیر خالکوبی دیپیکا بود. همه فکر می کردن این بار دیگه واقعیه. اما رنبیر همزمان با کاترینا کیف هم بود. یه روز دیپیکا رفت خونه رنبیر و دید کاترینا اونجاست. رنبیر گفت من نمیتونم فقط با یکی باشم. دیپیکا اون شب چند تا قرص خواب خورد و خودش رو توی حموم حبس کرد. خوشبختانه خدمتکار در رو شکست و نجاتش داد. بار دوم با تیغ رگش رو زد. خونش همه جا ریخته بود. مادرش پیداش کرد و به بیمارستان بردش. داروهای سنگین افسردگی میخورد. 15 کیلو لاغر شده بود و موهاش ریخت. در سال 1393 رنبیر سینگ اومد. رنویر هر روز به دیپیکا زنگ میزد. براش غذا میپخت. میبردش دکتر. در سال 1397 ازدواج کردند و یک دختر دارن. همه فکر کردن بالاخره تموم شد. اما در سال 1404 عکس‌های لو رفت که رنویر در مهمانی با یک بازیگر 24 ساله خیلی صمیمی بوده. دیپیکا دوباره افسرده شده. در اینستاگرام پست سیاه گذاشت و نوشت بعضی زخم‌ها هیچ وقت خوب نمیشن. نفر بعد تابو که الان 52 سالشه. 5 عشق بزرگ که همشون رفتن و با یکی دیگه ازدواج کردن و تابو رو پس زدن. تابو در سال 1375 با ساجد نادیاوالا کارگردان معروف بود. ساجد تازه همسرش دیویا بهارتی رو از دست داده بود. تابو هر روز براش غذا میپخت و شبها بغلش میکرد تا گریه نکنه. همه فکر میکردن تابو همسر دومش میشه. یه روز ساجد گفت من هنوز عاشق دیویام و با وردا دختر یکی از بازیگرها ازدواج کرد. تابو در خانه تنها موند و فقط گریه کرد. بعدش نوبت به آکشی کمار رسید که در 9 تا فیلم با هم دیگه بودن. آکشی هر روز به تابو زنگ میزد و میگفت تو عشق واقعی من هستی. یک شب در گوا به تابو گفت میخوام باهات ازدواج کنم. 2 هفته بعد آکشی با توینکل خانا ازدواج کرد. تابو رفت بیمارستان چون فشار خونش افتاده بود. بعد نوبت به ناگارجونا ستاره جنوب رسید که با هم دیگه 10 سال رابطه مخفی داشتن. ناگارجونا هر ماه برای تابو جواهرات میلیاردی می‌خرید. با جت خصوصی می‌بردش مالدیو. اما ناگارجونا زن و 2 تا پسر داشت. یه روز به تابو گفت نمیتونم زنمو طلاق بدم. فقط میتونیم همینطوری با هم باشیم. تابو 10 سال منتظر موند و آخرش تنها موند. بعدش شایعه رابطش با سانجی کاپور و آجی دیوگان هم بر سر زبونها افتاد که هیچ کدوم هیچ وقت جدی نشد. تابو الان 52 سالشه. در مصاحبه ها میگه من فقط نقش عاشق رو بلدم بازی کنم. در زندگی واقعی بازندم. نفر بعد رانی موکرجی. رسوایی هتل با گوویندا. نامزدی نابود شده با آبیشک. 8 سال زندگی مخفی با مرد متأهل.
در سال 1377 رانی و گوویندا در فیلم تو دیوانی عاشق همدیگه شدند. گوویندا برای رانی آپارتمان در بمبئی خرید. ماشین بنز هدیه داد. یه شب در هتل ساند انسنت در جودپور با همدیگه بودن که روزنامه‌نگارها ریختن داخل، عکس گرفتن. خبر تیتر اول رسانه‌ها شد. همسر گوویندا سونیتا چمدونش رو بست و رفت خانه مادرش و گفت یا رانی یا من. گوویندا از کرده خودش پشیمون شد و به دنبال سونیتا رفت و رانی رو ول کرد. رانی تا 3 ماه از خونه بیرون نمی اومد. بعدش آبشک باچان در فیلم جوان شیمیشون آتش گرفت. آبشک هر روز به رانی زنگ میزد، براش شعر میفرستاد. همه منتظر عروسیشون بودن. اما جایا باچان مادر آبشک گفت رانی مناسب خاندان باچان نیست. خیلی جسوره. یک روز معلوم شد که آبشک با آشفاریا نامزد کرده و حتی رانی رو به عروسی هم دعوت نکرد و رانی موند و تنهایی و گریه. بعد آدیتیا چوپرا تهیه کننده معروف یاشراج وارد شد. آدیتیا زن و بچه داشت. 8 سال با همدیگه مخفیانه در رابطه بودن. در کارگاه یاشراج اتاق مخفی داشتن. بالاخره آدیتیا طلاق گرفت و در سال 1393 با رانی ازدواج کرد. در حالی که اصلاً چهرش به رانی پرشور و ظریف نمیخوره و قیافه خشن و گولاسایی داره و طرفدارای رانی از این بابت بسیار ناراحت هستن. نفر بعد پریانکا چوپرا. خبر رابطه نامشروع پریانکا و شاهید کاپور در آپارتمان شاهید کاپور بر سر زبونها افتاد. در حالی که نیمه شب پلیس ریخت در خانه شاهید کاپور چون همسایه‌ها شکایت کرده بودند که سر و صدا از خونه‌شون زیاده. وقتی درو باز کردن پریانکا رو با لباس خواب در خانه شاهید کاپور پیدا کردن. عکس‌ها پخش شد و رسوایی زیاد شد. و اما جنجال بزرگش رابطه با شاهرخ خان بود که چنان سر و صدایی کرد و رسوایی به بار آورد که گوری خان همسر شاهرخ خان ترتیب اخراج اونو از بالیوود داد. اون به ناچار به آمریکا مهاجرت کرد چون هند دیگه جایی براش نبود. بعدش با نیک جوناس ازدواج کرد که حدود 10 سال ازش کوچیک‌تره و عروسی 2 مذهبی و 5 روز جشن باشکوه. ولی اصلاً وضعیت زندگیشون مشخص نیست. اونها صاحب یک دختر با رحم اجاره‌ای شدن و شایع شده که در حال حاضر به خاطر اختلافات فرهنگی و خیانت نیک جوناس الان جدا زندگی میکنن و فقط به خاطر دخترشون گاهی همدیگر رو میبینن. پریانکا از هند تا هالیوود رفت ولی هنوز هم بار بدشانسی رو به دوشش میکشه. و اما نفر بعدی سوشان سینگ راج بود. عشق سمی که اونو به دار کشید و هنوز طرفدارانش خون گریه میکنن. سوشانت و آنکیتا لوخانده 6 سال با هم دیگه بودن. با هم زندگی میکردن. سگ داشتن. برنامه عروسی گذاشته بودن. یه روز سوشان گفت من دیگه نمیتونم و آنکیتا رو گذاشت و رفت. آنکیتا تا 2 سال افسردگی داشت. سوشان با ریا چاکروبورتی وارد رابطه شد. اما رابطهشون پر از مواد و مشروب و دعوا بود. ریا پول سوشانت رو خرج میکرد. برادرش تو خونهشون زندگی میکرد. سوشانت افسرده شد. دارو میخورد، لاغر شد و در 14 خرداد 1399 در خونش جسد حلق‌آویزش پیدا شد. در حالی که فقط 34 سالش بود. یادداشتی هم نبود. تا امروز خانواده‌اش میگن ریا و برادرش مقصرن. ریا 1 ماه زندان بود. هنوز پرونده بازه. سوشانتی که میلیون‌ها نفر عاشقش بودن به خاطر عشق قربانی شد و اصلاً دلیل مرگش تا به امروز مشخص نشده و مثل یک راز سر به مهر باقی مونده. هنوز هر سال در تولدش همه طرفدارانش براش گریه میکنن. نفر بعد عامر خان 2 بار زن و بچه‌هاش رو ول کرد و دخترش دچار افسردگی شدید شد و سالها باهاش صحبت نمی‌کرد. عامر در سال 1365 با رینا دوتا همسایه بچگیشون ازدواج کرد. 2 تا بچه داشتن، زندگی آرام. اما در فیلم بانوان گم شده عاشق کیران راو شد. کیران 10 سال ازش کوچکتر بود. عامر رفت به رینا گفت من دیگه عاشق تو نیستم. رینا گریه کرد، التماس کرد ولی عامر طلاق گرفت. به خاطر همین دخترش آیرا تا سالها با عامر حرف نمیزد. با کیران 15 سال زندگی کرد. 1 پسر به دنیا آمد. همه فکر کردن این بار دیگه واقعیه. اما در سال 1400 یهو اعلام کردن ما دیگه عاشق هم نیستیم. فقط دوستیم و از هم جدا میشیم. عامر در مصاحبه گفت من 2 بار اشتباه کردم. از طلاق اول درس نگرفتم. اون تا مدت‌ها تنها زندگی میکرد. اما حالا با دوست دختر جدیدش زندگی مشترک دارن. ولی خبری از ازدواج نیست. آقای کمالگرا در زندگی واقعی 2 بار همه چیز رو کاملا خراب کرد.
نفر آخر هیما مالینی، عشق ممنوع با مردی که زن و 4 بچه داشت و باعث شد که 40 سال انگشت نما بشه. هیما در سال 1354 عاشق درمندرا شد. درمندرا زن و 4 بچه داشت. هیما و درمندرا در فیلم دختر رویاها با هم بودن و عاشق هم شدن. درمندرا نمیتونست طلاق بگیره چون زنش قبول نمیکرد. یه شب درمندرا و هیما با هم دیگه فرار کردن. درمندرا دینش رو عوض کرد تا بتونه همسر دوم داشته باشه. مخفیانه با هم دیگه ازدواج کردن. بعد یک عروسی سنتی هم گرفتن. خانواده هیما تا 10 سال باهاش حرف نمیزدن. مردم میگفتن دزد شوهر. هیما 2 دختر به نامهای ایشا و آهانا به دنیا آورد. ولی تا سالها درمندرا نمیتونست شب پیششون بمونه. هیما 40 سال به نام زن دوم خطاب شد. در مهمونی‌ها تنها مینشست. اشک میریخت. الان که 76 سالشه هنوز هم عاشق درمندراست و میگه من برای عشقم همه چیزو از دست دادم ولی پشیمون نیستم. عشق ممنوعی که هنوز ادامه داره. خب دوستان عزیز، به نظرتون کدوم یکی از این سلبریتی ها بیشتر از همه بدشانس بودن؟ در کامنت ها به هم بگید. اگه اسمهای هندی رو به اشتباه تلفظ کردم ازتون عذرخواهی میکنم. اگه به جنجال ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.